ما اول باید رابطمون رو با خدا درست بکنیم قبل از تنظیم رابطمون با هر چیز دیگری. تحت تأثیر این رابطه تمام اتفاقات زندگی ما شکل میگیره. ما اول باید رابطمون رو با خدا درست بکنیم. رابطمون حالا با خدا چجوریه؟ مردونه، صادقانه، خالصانه، درست، یا میخوایم سر خدا رو هم کلاه بگذاریم؟ ببین شما با یه نفر زندگی بکنی، معامله کنی، همسایگی کنی، همکاری کنی، بالاخره دستش میاد شما باهاش چجوری هستی، چقدر مخلصشی، چقدر طرفدارشی، چقدر دشمنشی، چقدر دوستش داری، چقدر براش مایه میذاری، تا کجا براش مایه میذاری، از کجا به بعد دیگه براش مایه نمیذاری. میفهمه اینا رو از شما. خدا که دیگه خیلی بهتر از هر کسی میفهمه ما با او چجوری هستیم. این برای ما مایه نمیذاره، این اونجوری که باید باشه نیست. تمام روابط ما، ارزاق ما، اتفاقات مقدر ما در زندگی تحت تاثیر همین رابطه است. لذا میفرماد خیلی وقتا مشکل داری با دیگران، رابطه تو با من درست کن، من رابطه تو رو با عالم درست میکنم. ما باید رابطمون با خدا رو در اولویت قرار بدیم و تو این رابطه سر خدا کلاه نگذاریم. دانش آموز ضعیفی باشه برای معلم بعدش نمیاد. معلمی که معلم باشه میگه ببین نداره کار میکنین با هم، ولی معلم ببینه دانش آموز میخواد سرش کلاه بگذاره، میگه ببین من اینجا دارم وقتمو برای تو صرف میکنم، حالا تو موقع سر ما رو کلاه بذاری، ما چند تا مثل تو بزرگ کرده باشیم خوبه. توجیه نکن دیگه، بگو نخوندم، بگو خوشم نمیاد، بگو حواسم پرته، بگو دلم بیرونه، منم میخوام با تو کار کنم دیگه، مثلا اومدم اینجا با تو کار کنم. سر خدا کلاه نگذاریم. خدا رو فریب که نمیشه داد که، با خدا باید رو راست بود. بگو خدایا راستش برای من زیاد تو اهمیت نداری، ولی میدونم مهمی، دوست دارم منم بهت اهمیت بدم ولی متاسفانه نمیدم، مشغولم، درگیرم. راستشو بگو، مناجات کن باش. برای بعضیا خداوند متعال 50 سال منتظر یه مناجات مخلصانه است از اونا، نمیشنوه. این چرا نمیاد دو کلمه با ما حرف بزنه؟ خب بگو بعض تو مگه مهمتر از من تو عالم مثلا چیزی هست؟ نه اینکه برای تو هست، اصلا چیزی نیست مهمتر از خدا، بزرگتر از خدا. برو با خدا صادقانه مناجات کن. تمام روابط ما، اتفاقات مقدر ما در زندگی تحت تاثیر همین رابطه است. ما باید رابطمون با خدا رو در اولویت قرار بدیم و تو این رابطه سر خدا کلاه نگذاریم.